خوش اومدی به این ویدیو. تو این ویدیو قراره در مورد خود محیط تبلو پرپ صحبت بکنیم. یه آشناییت اولیه داشته باشیم بچه‌ها با محیط تبلو پرپ و ببینیم که این محیط پرقدرت و دیداری که تبلو پرپ داره که مثل یه آزمایشگاه کامل برای پردازش داده است چه شکلیه، چه بخشایی داره، در موردش صحبت میکنیم. مثلا این بخشای مختلفش مثل فلو پن، پروفایل پن و دیتا گرید که هر کدوم از اینا کارهای خودش رو انجام میده و شما خیلی راحت تر میتونید اون مواردی که میخواید رو توش ببینید و اینکه چجوری بخواید تمیزسازی رو انجام بدید. خیلی محیط ساده و خیلی خوبیه و کار کردن باش بسیار ساده است. نکته که فقط وجود داره بچه‌ها، تبلو پرپ نیاز به لایسنس داره مثل تبلو دسکتاپ و اینا جفتشون با یه دونه لایسنس، یعنی شما یه لایسنس تبلو دسکتاپ رو تهیه بکنید پرپ هم باهاش راه اندازی میشه، یعنی نیازی جداگونه هم هست اگه بخواید بگیرید، ولی خود جفتش با یه دونه کامل اوکیه و میتونید ازش استفاده بکنید. مرسی بابت لایک، کامنت و سابسکرایب کردم و اینکه این ویدیو رو با دوستانت به اشتراک میذاری. من امیر هنرمندم. بریم زودتر وارد مبحث و آشنایی اولیه با تبلو پرپ بشیم. همونجور که دارید میبینید وقتی که تبلو پرپ رو باز میکنید، حالا بسته بچه اون بخش کانکشن هاش هر سری تو هر آپدیت داره به کانکشناش اضافه میشه. یعنی اگر شما یه نسخه پایین تر دارید من کانکشن هم زیادتر از شما جای نگران نیست، ورژنتون رو بروز بکنید این مشکل برطرف میشه. همونجور که دارید میبینید یه صفحه بسیار گسترده است که در اختیارتون قرار داده. در 3 تا بخش دیگه، یعنی اگه ما بخوایم خود تبلو پرپ رو جدا سازی بکنیم به 3 تا بخش جداش میکنیم. بخش اول بخش کانکشن هاست و اینجا هم ببینید نوشته کانکت تو دیتا، میزنیم وارد، یعنی اون بخش کانکشن ها رو براتون باز میکنه. میتونی فلویی که تیم ورک کردید، کس دیگه روش کار کرده، قبلا ساختید، بیارید اینجا فلو رو باز بکنید و شروع کنید ازش استفاده کردن. اینجا بخشیه که شما ریسنت فلو ها رو داری، فلوهایی که روش کار کردی که میتونی ضبطرش رو بزنی ببندی همینجا که دیگه بهت نمایش نده. و مثلا نگاه کنید من الان 2 تا از این سوپر استورا رو، سمپل سوپر استورا رو میبندم چون نیازی بهش ندارم. حالت نمایشیشه، نگاه کنید حالت خطی داره و حالت معمولی که یک نمایی از اون فلو رو نمایش میده. پایین سمپل فلو دارید مثل تبلو دسکتاپ یه جایی داشت پایین سمپل ها رو براتون قرار میداد، اینجا هم دقیقا مثل همونه. میگم اگر تبلو دسکتاپ رو بلد باشی بچه‌ها خیلی کار ساده تریه، یعنی عیناً شبیه همونه درگ اند دراپاش و اون کارهایی که میخواید انجام بدید، کلکیولیشن هایی که میخواید بسازید. حالا ما در موردش صحبت میکنیم، یعنی در مورد هر بخش از ساخت فیلد های محاسباتی ما جداگونه من براتون ویدیو میگیرم، در مورد 3 تا یا 4 تا پرکاربردش حتما صحبت میکنیم. بخش دیسکاور داره که خب چون اینترنت الان قطع، بخشی که کامیونیتی خود تبلو ورژن جدید در موردش صحبت کنه، چه چیزایی، چه آپشنایی اضافه شده و اخبار و اطلاعاتی که در مورد همون نسخه و تبلو پرپ وجود دارن اینجا بهتون میده. یه بخشی هم ترینینگ داره، آموزشی، که میتونید از اون بخشش هم استفاده کنید. محیط بسیار ساده ایه، خیلی راحته و خیلی ساده میتونید باهاش کار بکنید. تبلو پرپ برای حجم اطلاعات زیاد استفاده میشه. چه زمانی بچه استفاده میشه باز هم من تو ویدیو قبلی گفتم، ولی اینجا هم دوباره اینو تکرار میکنم که بدونید چه زمانی باید از تبلو پرپ استفاده کنید. زمانی که حجم اطلاعاتت بالاست، سورس های مختلفی داری، گوگل شیت، اسکیل سرور، فایل اکسل، اینا هر کدوم یه جا داره میاد و شما نیاز داری که اینا رو
قبل از اینکه ببرید تو تابلو دسکتاپ یه جا این اینتگریتشون بکنی، بریزیشون یه جا توی منبع با یه ساختار، با یه شمای یکسان روشون انجام بدید و خروجی رو ببرید بفرستید توی تابلو دسکتاپ. رو تابلو دسکتاپ هم میتونید این موارد رو انجام بدید، ولی خب اینجا دقیقاً تابلو پرپ کارش همینه، یعنی برای همین خلق شده که بیاد قبل از اینکه شما بخوای ببری سمت تابلو دسکتاپ که کندی رو نمیدونم حجم اطلاعات زیاد شاید اذیت کننده باشه، اینجا بهت این قابلیت رو بهت میده و خروجیشو وقتی میکنه هایپر با یک الگوریتمی میاد حجم دیتاهات رو خیلی خیلی برات سرعت خوندن اطلاعاتت رو میبره بالا، حجمم میاره پایین. یعنی یکی از الگوریتمایی که داره خیلی هم واقعا خوبه اینی که خودش هم داره اشاره میکنه بچه‌ها، تابلو میگه که اگر دیدید توی تابلو دسکتاپ حجم اطلاعاتتون داره میره حجم اطلاعات میره بالا، سرعت لودتون هم داره هی کندتر میشه و میره بالا، حتما این کاری که رو دیتاهاتون دارید انجام میدید رو روی تابلو پرپ انجام بدید و خروجی تابلو پرپ رو بفرستید این بر. خب این گزینه بسیار مهمیه که حتما باید یادتون باشه چه زمانی ما باید بریم دنبال تابلو پرپ. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن. این ویدیو هم واسه دوستات ارسال کن.